الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، برادران و خواهران گرامی، امیدوار هستم که جور و صحتمند و لباس عافیت بر تن داشته باشین. با توفیق الله رب العالمین با درس خودمان دوباره آغاز میکنیم. درس ما و شما از کتاب دروس اللغة العربیه لغیر الناطقین بها است. انشاءالله آغاز میکنیم. حول المبتدأ في كل من الجمل الآتية إلى جمع. تمرین دوم است تبدیل کنین نگه مبتدا را در جمله هایی که در تحت میآید با جمع، یعنی مبتدا را با جمع تبدیل کنین میگه در جمله هایی که در تحت میآید. مثال اولش را پیش میکنه هذا بیت، این خانه است. در پیش رو با جمع تبدیل کرده است هذه بیوت. هذه برای مؤنث میآید جمع، بیوت جمع است یعنی خانه ها. هذا نجم، هذه نجوم. شما به معنا خیال کنین، ما ضمایر داده پیش میریم. هذا نجم، هذه نجوم. هذا درس، هذه دروس. و همچنان هذا قلم، هذه أقلام. هذا باب، در پیش هذه أبواب. هذا نهر، هذه أنهار. هذا جبل، هذه جبال. هذا كلب، هذه كلاب. هذا بحر، هذه بحار. هذا بحر، هذه بحار. هذا كتاب، هذه كتب. كتاب جمع كتب، هذه كتب. هذا حمار، هذه حمر. هذا سرير، هذه سرر. سرير جمع سرر. هذا دفتر، هذه دفاتر. هذا مكتب، هذه مكاتب. مكتب، مكاتب. هذا فندق، هذه فنادق. هذه ساعة، ساعات. هذه ساعات. ساعات جمع ساعات. و همچنان با صفحه بعدی انتقال میکنیم. هذه سيارة، هذه سيارة در پیش تلك سيارات. هذه طائرة، هذه طائرة. هذه طائرات يا تلك طائرات. ذلك نجم، تلك نجم. تلك نجوم. سيارة، سيارات. سيارات جمع سيارات، قسمی که در قبل خواندیم. هذه سيارات. تمرين سوم. أشر إلى الأسماء الآتية باسم إشارة مناسبة للقريب. هذا، هذه، هؤلاء. اشاره به طرف اما اسمایی که در تحت میاد با اسم اشاره، یعنی مناسب باشه برای قریب، یعنی هذا، هذه، هؤلاء. اسمی در اینجا مشاهده میکنیم ما شما. هؤلاء، هذا، هذه. از اینها در هر جمله‌ای که در مناسب میآید در اونجا ما شما از اینها یعنی نصب میکنیم. مثلا هذا رجل، هذا رجل، این شخص است. در اینجا چه میزنیم؟ هؤلاء رجال. و در اینجا هذا كلب. در اینجا هذه كلاب. هذه دروس. هؤلاء مدرسون. هؤلاء أخواتي. وهذه أقلام. هذه كتاب. هذا كتاب، كتاب مفرد، كتب جمع.
وهذه سيارة. هذه سيارة. سيارة. هذه سيارات. هذا سيارة. هذه سيارة. هذا حمار. هذه كتب. هذه حمر. هذه عين. وطيبة. طبيبة. هذه طبيبة. هؤلاء طبيبات. این بود. این اسمایی که ما شما استماع کردیم. رجل مرد ضبط میشه. رجال جمع مردا. کلب سگ. کلاب جمع سگ سگ. دروس یعنی درس. مدرسون استادها. اخوات خواهرها. اخوه جمع اخوات. اقلام قلم. کتاب کتاب. سیارة يعني سيارة يعني موتر. سيارات موترها. حمار خر. حمار جمع حمرش خرها میآید. کتب کتاب. حمر خر. عین. عین بر چه معناست؟ عین یکی چشم میگه. عین چشمه را میگه. عین چشمکم میگه. بسیار زیاد. طبیبتون دکتر. طبیباتون دکترها. نرسها. تمرين چهارم. أشر إلى الأسماء الآتية باسم إشارة مناسب للبعيد. ذلك تلك أولئك. در اونجا قریب بود. یعنی هذا هذه هؤلاء برای قریب بود و برای بعید است یعنی دور است استعمال میشود. اولئک. اول یعنی نمبر یک را شما مشاهده کنید. مثلا طالب. در طالب چی میارین؟ ذلك طالب. اولئک طلاب. ذلك نجم. تلك نجوم. تلك بنت. أولئك بنات. تلك دراجة. تلك دراجات. دراجات. ذلك سرير. بهمين تحت دوم سرر. تلك سرر. تلك دجاجة. دجاجة نخواني خواه دجاجة میایه. مدرسة. تلك مدرسة. مسجد. أولئك بلکه مدرسات. أولئك مدرسات. ذلك حاج. أولئك حجاج. مسجد. أولئك ذلك مسجد. سيارة. تلك سيارات. سيارة جمع سيارات. چی معنا از اینها؟ سرعون چبرکت. دجاجة مرغ یعنی خروس و همچنان امثال اینها. مدرسة استاذه. مدرسات بسیاری استاذها. حاج حاجی. حجاج جمع حاجیست. مسجد سیارة یعنی موترها. اسماء الاشاره للقریب یعنی اسماء اشاره برای قریب و اسماء الاشاره برای بعید. ببینین در تحت برای ما شما با اشاره میگه. یعنی هذا طالب. این شاگرد است. طالب است اسم اشاره. هذا اسم اشاره برای قریب است. هؤلاء طلاب برای این تمام اینها شاگردها است. این برای قریب است. هذه طالبة مؤنث است. هذه قریب مؤنث است. هؤلاء طالبات این تمام اینها شاگردها است. جمع مؤنث قریب است. و برای بعیدش قریب میگه قریب بعید دور. ذلك طالب و طالب است. اولئک طلاب و اونها شاگرده است. تلك طالبة و یک شاگرده است. اولئک طالبات و تمام اونها شاگرده ها است. برای بعید است یعنی دور. اسماء الاشاره للقریب غیر عاقل. اینجا بود عاقل. العاقل یعنی عاقل یعنی عقلمند دانا انسان شخص یعنی ذوی العقول به یک حساب دیگه. این ذوی العقول. اینا غیر عاقل غیر ذوی العقول. مثلا هذا بیت خانه عقل نداره. خانه از این خاطر غیر عاقل میگه غیر ذوی العقول. هذه بيوت. هذه سيارة. هذه سيارات. ذلك بيت. تلك بيوت. تلك سيارة. تلك سيارات. اینها چی بود؟ غیر عاقل بود. از این خاطر غیر عاقل و غیر ذوی العقول هرش یکی است. و همچنان با این ترتیب که شما ببینید با یک ترتیب دیگه هم باید بشنوید. و در اینجا شما یک بار مشاهده کنید اسماء الاشاره. اسماء الاشاره یعنی اسمی اشاره.
هذا، هذه، هذان، هاتان، هؤلاء. اینها را باید یک بار ما شما بدانیم. هذا للمفرد المذکر، برای مفرد مذکر می آید. هذا ولد، این یک بچه است. هذه للمفرد المؤنث، برای مفرد مؤنث می آید. هذه بنت، این یک دختر است. هذان للمثنى المذکر، برای تثنیه مذکر می آید. دو، مثلا هذان ولدان، این دو بچه است، این هر دو بچه است. هاتان للمثنى المؤنث، برای تثنیه مؤنث می آید، تثنیه مؤنث. هاتان و دو بنتان، دختر، این دو دختر است. هؤلاء للجمع المذكر للجمع المؤنث، برای جمع مذکر جمع مؤنث. هذا اسم المشروع. هؤلاء، هؤلاء اولاد، اینها اولاد است. هؤلاء بنات، اینها دخترها است. پس از این چی فهمیدید شما؟ یعنی اسماء الاشاره بر چند قسم است؟ بر 5 قسم. هذا، هذه، هذان، هاتان، هؤلاء. هذا مفرد مذکر، هذه مفرد مؤنث، هذان مثنى مذکر، هاتان للمثنى المؤنث، هؤلاء جمع مذکر جمع مؤنث. بعدش که در مثال ها برای شما به تطبیقی بیان شده کد. و بالله توفیق. بعد ان شاء الله به درس بعدی ان شاء الله آغاز میکنیم از درس چندم ماست که یعنی الدرس 17 إن شاء الله شروع میکنیم. وبالله توفیق. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.